سلام، امروز میخوایم به دیدن یک پل معلق واقعی بریم. پل معلقی که هیچ پایه‌ای نداره و کاملا شبیه تصاویریه که از پل‌های خطرناک دنیا مشاهده کردیم. پلی بلند و طولانی با طناب‌هایی که چوب‌های لرزان رو کنار هم نگه داشته و از روی دره عمیق عبور میکنه. پل معلق پیرتقی که در شمال غربی ایران در استان اردبیل در دره‌های عمیق و زیبای شهر هشتچین و در شهرستان خلخال واقع شده. برای دسترسی به این پل از شهر خلخال به سمت سراح سرچم حرکت کنید. بین تونل 9 و 10 در سمت راست در کنار کیوسک کنار جاده توقف کنید و با خودرو وارد جاده خاکی کنار اون بشید. با طی این جاده خاکی به طول 300 متر درختان کهنسال رو در کنار چشمه می‌بینید. وسیله نقلیه خودتون رو همونجا پارک کنید و بقیه مسیر رو پیاده برید. از اونجا تا پل حدود 10 دقیقه پیاده روی هست. پل معلق پیرتقی در 10 کیلومتری شهر هشتچین و بر روی رودخانه قزل اوزن و محل اتصال اون با رودخانه گیویچای قرار داره. پل تکون تکون میخوره، پل معلقه. این پل برای مطالعه و احداث سد در پایین دست رودخانه قزل اوزان توسط شرکت توسعه منابع آب در سال 1388 و برای تردد کارکنان کارگاه سد طراحی و ساخته شده بود. این پل 165 متر طول، 1 متر عرض و 60 متر ارتفاع داره. درباره ایمنی این پل باید بگم نفرات باید دونه دونه و با فاصله حداقل 10 متر از روی این پل عبور کنند. عبور از روی دره عمیق با تکانهای پل یکی از هیجان انگیزترین لحظات رو برای شما به وجود می آوره.